سلام دوستای عزیز، امیدوارم که خوب باشید. من مجید هستم تو کانال تکنود. امروز میخوام توی این ویدیو بهتون نشون بدم چطور میتونید محدودیت ریموت دسکتاپتون رو روی سرورهای ویندوزی برطرف بکنید و بتونید به تعداد خیلی زیادی یوزر همزمان روی سرورتون اجازه بدید که لاگین انجام بشه به صورت ریموت. همونطور که میدونید روی ویندوز سرور به صورت پیش‌فرض فقط 2 کاربر همزمان میتونن به سیستم لاگین بکنن. حالا میتونه یه نفر به صورت کنسول باشه، یه نفر ریموت، یا اینکه 2 نفر همزمان به سیستم ریموت بزنن و ما میخوایم حالا توی این ویدیو نشون بدیم که چطور میتونید این محدودیت رو برطرف بکنید و تعداد نامحدودی کاربر بتونن همزمان به سرور ریموت بزنن و لاگین بکنن. من حالا یه ویندوز سرور 2022 روی نرم افزار VMware ورکستیشن بالا آوردم و خب همونطور که میبینید IP 1728 هم بهش اختصاص داده شده و یه تعدادی هم یوزر اینجا ساختم. یوزر 1 تا 4 که حالا برای اینکه ببینیم تغییرات و اینا رو متوجه بشیم که چه اتفاقی افتاده و محدودیتایی که برطرف میشه رو متوجهش بشیم، این تعداد یوزر هم ساختم که بتونیم ریموت بزنیم و متوجه رفع محدودیت بشیم. اول نشون بدم که این محدودیت وجود داره. من به همین IP سرور ریموت میزنم. حالا یوزرش یوزر 3 که از قبل من ست کرده بودم. خب در حال حاضر ما الان 2 تا یوزر داریم دیگه به سیستم لاگین شده. تاسک منیجر میتونیم اینو ببینیم. تاسک منیجر رو باز بکنین، مور دیتیلز رو بزنید و یوزرز. اینجا یوزر مجید که به صورت کنسول به سیستم لاگین کرده و یوزر 3 که به صورت ریموت. من با این پنجره ریموت یوزر 3 لاگین کردم به سیستم سرورمون. خب با وجود این محدودیت الان من نباید بتونم یوزر دیگه ای رو وارد سیستم بکنم و به من اخطار میده که هشت 1728 یوزر 2 برفرض. خب همونطور که میبینید الان این پنجره باز میشه و میگه که 2 تا یوزر دیگه الان در حال حاضر روی سیستم لاگین هستن و یوزر سومی که میخواید لاگین بکنید، بعد یکی از این 2 تا یوزر قبلی که روی سیستم وارد شدن و لاگین کردن رو شما دیسکانکت بکنید تا اجازه بده که این یوزری که شما زدید الان وارد بشه. حالا ما میخوایم این محدودیت رو برطرف بکنیم. حالا برای این منظور بعد یه سرویسی هستش که روی سیستم نصب بکنیم. من سرور منیجر رو باز میکنم، از رول اند سرویس رو میزنم، سرور سلکشن که همین سرور خودمون هست، سرور رول و رول ریموت دسکتاپ سرویس رو تیکش رو میگذارم. از داخل پنجره رول سرویسز ما باید گزینه های کانکشن بروکر و سشن هاست رو بزنیم تا بتونیم این محدودیت رو برطرف کنیم. البته کاربردهای دیگه ای هم این سرویس داره که حالا در جای خودش حتما خدمتتون توضیح خواهم داد توی ویدیوهای دیگه ای و بهتون میگم امکانات خیلی جالب و خوبی هم داره. من اینجا نکست میزنم و چون سیستم بعد از نصبش نیاز به ری استارت داره، تیک گزینه ری استارت هم میذارم که خودش اتوماتیک ری استارت بکنه. بعد از نصب این رول سرویس ویندوز بالا میاد و مسئله که وجود داره اینه که بعد از نصب این رول سرویس از اونجایی که ما لایسنس معتبری نداریم و نمیتونیم استفاده بکنیم، این سرویس رو برای ما به صورت 120 روز فقط بهمون دسترسی این شکلی میده که دیگه محدودیت ریموت و تعداد و اینا رو نداریم و بعد از 120 روز چون لایسنس نداریم همه محدودیت ها به سر جای خودش برمیگرده. یعنی همین تعداد 2 تا یوزری که میتونن همزمان لاگین بکنن دوباره همین اتفاق میفته و دیگه اون محدودیت و اینا دوباره به جای خودش برمیگرده. خب برای اینکه این موضوع رو ما برطرفش بکنیم
همزمان هیچ لایسنس که نداریم و برنامه بیرونی دیگه ای هم نخواهیم نصب بکنیم، لازمه که یه کار کوچولویی انجام بدیم و اون اینه که تایم ویندوز رو عوض بکنیم. حالا قبل از اینکه تایم ویندوز رو عوض بکنم، از داخل سرویسز باید بیام ویندوز تایم رو، سرویس ویندوز تایم رو من دیزیبل بکنم، چون که من اگه تایم ویندوز رو عوض بکنم و این ویندوز تایم توی حالت رانینگ باشه، این تایم رو سینک میکنه و دوباره تاریخ رو برمیگردونه به حالت درست خودش که روز به روز باشه. حالا یا اینترنت وصل میشه، از اینترنت میگیره تایم درست رو، یا اینکه توی شبکه‌ای هستیم که یه NTP سروری وجود داره، نتورک تایم پروتکل NTP، یه نتورک تایم سرویسی وجود، تایم سروری وجود داره، با اون سینک میکنه و دوباره تاریخ رو به زمان درستش برمیگردونه. اون محدودیتمون دوباره 120 روزه میشه. پس لازمه که من این سرویس ویندوز تایم رو از توی لیست سرویس های ویندوز پیدا بکنم و رو حالت استاپ و دیزیبل قرار بدم. استاپش میکنم و دیزیبلش هم میکنم که تایم رو سینک نکنه. تایم رو الان میخوام عوض بکنم. حالا بعد از این دیگه میرم سراغ تنظیم تایم ویندوزم. من میذارمش 5 سال بعد که 2029 باشه. خب این کارم که انجام دادم، همونطور که میبینید الان روی سال 2029 تاریخ ما و من نصب رو میزنم. بعد از نصب یه بار ریستارت میشه سیستم و بالا میاد و حالا بعد از اینکه بالا اومد ادامه کار رو با هم پیگیری میکنیم. خب همونطور که میبینید عملیات نصب با موفقیت انجام شد. اینجا به ما میگه که 120 روز دیگه سرویس از کار میفته چون لایسنسی نزدیم و حالت تریال داره دیگه، یعنی 120 روز به ما امکانات فول رو میده که سیستم رو تست بکنیم که بعداً حالا لایسنس رو وارد بکنیم، لایسنس خریداری بشه وارد بکنیم و این نامحدود بودن این ریموت دسکتاپ سرویس ادامه دار باشه. خب همونطور که میبینید هنوز همچنان تایم روی 2029 هست. ما دیگه الان میتونیم تایم رو به حالت درستش برگردونیم. من سرویس ویندوز تایم رو دوباره به سجای اصلیش برمیگردونم، یعنی تو حالت استارت رانینگش میکنم، یعنی اتوماتیکش میکنم و استارتش رو میزنم که بیا تو استیت رانینگ قرار بگیره. خب تایممون هم که خود به خود و اتوماتیک سریع سینک شد. من یه بار دیگه سیستم رو ریستارت بکنم که اون پیغام رو ببینیم که الان چند روز دیگه سرویسمون به صورت فعال باقی میمونه. یعنی بعد از این تغییری که الان داریم باید 5 سال به علاوه 120 روزی که حالا توی حالت تریال بهمون این سرویس رو در اختیارمون قرار میده، یه 5 سال و یه 120 روزی که خودش داده، یعنی در مجموع میشه 5 تا 365 و یه 120 دیگه حالا حساب بکنید که تعدادش چقدر میشه. حالا منتظر میمونم که سیستم بالا بیاد، این پیغامش رو مشاهده بکنیم.
خب همونطور که میبینید اون تعداد 120 روزی که قبل از ریستارت بهمون نشون داد الان تبدیل به 1945 روز شده. یعنی 1945 روز دیگه این سرویس به محدودیت ها برمیگرده اگه لایسنس رو نزنیم. حالا من چون 5 سال زدم این تعداد هست، یعنی هر چند سالی که شما ببرید جلو به همون نسبت این عدده اضافه میشه و حالا تعداد روزهای بیشتری رو شما زمان دارید تا بخواید لایسنس رو بزنید، که حالا میتونید یه تاریخ خیلی جلوتر هم بزنید که مطمئن باشید که حالا چندین سال دیگه براتون کار میکنه و دیگه مشکلی بابت ریموت و این داستانا دیگه نخواهید داشت. حالا من میرم سراغ تست این موضوع و یوزرهایی که داشتم و میخوام ریموت بزنم، ببینم که واقعا این محدودیت حالا برطرف شده، تعداد یوزری که میتونم همزمان لاگین بکنم یا نه. مثل قبل یوزر مجید که به صورت کنسول لاگین کرده روی سیستم و اینجا میخوام حالا تک تک یوزرامو وارد بکنم و ریموت بزنم روی سیستم. این یوزر یکم، یوزر دو، تا همینجا نشون میده که محدودیت برطرف شده. یعنی یه یوزر یک رو وارد کردم، یوزر دو رو وارد کردم، الان پیغامو نداده و یوزر مجید که به صورت کنسول لاگین هست. حالا من برای اطمینان دو تا یوزر دیگه هم که ساختم رو میزنم. یوزر سه، و یوزر چهار که آخرین یوزرمون باشه. و اینجا هم میام روی تسک منیجر، یوزرهایی که روی سیستم لاگین هستن و اینجا به هم نشون میده. یوزر مجید و 4 تا یوزر هم که بعد از این وارد شدن و روی سیستم لاگین هستن. خب امیدوارم که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. فیچر پرکاربردی هست، من خودم که تو زیر ساخت خودم ازش استفاده کردم و بدون مشکل الان مدت هاست که داره کار میکنه و مسئله خاصی هم تا حالا پیش نیومده. فقط باید دقت بکنید که ریسورس هایی که سیستم لازم داره از یه سیستمی که یه کاربر فقط میخواد باهاش کار بکنه باید قوی تر باشه. شما کور سی پی یو و رمی که بهش اختصاص میدید رو حتما باید بهش توجه ویژه نشون بدید. ممنون میشم با سابسکرایب و لایک از ویدیوهای من حمایت بکنید و امیدوارم که حالا به دردتونم خورده باشه این آموزش. تا بعد، خدا نگهدار.